بزرگواران، تعلیم و تربیه یکی از ارکان اساسی و مهم جامعه اسلامی است که پایه‌های دانش و مهارت و تخصص برای امت اسلامی بر این ارکان استوار است. اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی راهی است که می‌تواند جامعه را به توانمندی تولید و استفاده صحیح و بهره‌وری از توانمندی‌های منابع طبیعی و استعدادهای انسانی ما بدهد. اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی به عنوان یک نهاد بسیار مهم در راستای فقر زدایی و تربیه منابع بشری متخصص و حرفه‌ای تلاش می‌کند تا اینکه بتواند نیازمندی‌های این وطن رنجیده و مظلوم را رفع نماید. مشکلاتی که افغانستان و ملت عزیز و رنج دیده ما دارد اینطور نیست که کار نباشد در افغانستان، اینطور نیست که زمینه سرمایه گذاری و شغل و درآمد وجود نداشته باشد، اما متاسفانه مهارت وجود نداره. ما به هزاران فرد ماهر حتی با معاش‌های دلاری ملت ما و وطن ما و صنایع ما نیاز داره، اما متاسفانه بازم در افغانستان وجود نداره. و افغانستان ما طوری بوده که اداره حتی اداره را شاگردان او نشناختند، در حالی که یک اداره بسیار مهمی که میتواند تمام نیازمندی های این مملکت رفع بسازه و به اونا هنر و مهارت و تخصص یاد بده. در بخش معادن ما بسیار ضرورت داریم، در بخش ریل ما بسیار ضرورت داریم، در همه رشته ها. و سال گذشته که دومین نمایشگاه است، ما توسط نمایشگاه اول حدود 150 نفر از او مؤصلین ما و یا فارغین ما کار دائمی حتی قراردادهای 15 ساله را به دست آوردند که یکی از ابتکارات این اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی هست. تعلیمات تکنیکی و مسلکی کلید خودکفایی و توسعه تعلیمات تکنیکی و مسلکی در هر جامعه نقش بنیادی در تأمین نیازهای اقتصادی، صنعتی و اجتماعی دارد. افغانستان امروز ما بیش از هر زمان دیگری به نیروی انسانی متخصص و ماهر نیازمند است. نمیتوانیم تنها با اتکا به منابع طبیعی یا کمک‌های خارجی ما به خودکفایی برسیم، بلکه پرورش نیروهای متخصص در رشته‌های مختلف میتوانیم به اهداف بلند مدت خود دست یابیم. پلان‌هایی که اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی دارد به طور خلاصه به حضور شما بزرگواران عرض میکنم و سخنانم را خاتمه میدهم. ایجاد و توسعه مراکز آموزشی تکنیکی و مسلکی در ولایات مختلف ان شاء الله این بحث شروع است و ادامه دارد و امیدواریم که مورد حمایت بزرگان امارت اسلامی افغانستان قرار بگیرد. تجهیز و ارتقای کیفیت آموزشی که لله الحمد امسال ما ریاست تضمین کیفیت که قبلا در تشکیل اداره وجود نداشت، به خاطر که دروس ما و محصول ما با کیفیت باشه ایجاد شد. همکاری با سکتور خصوصی برای ایجاد فرصت‌های شغلی برای فارغان که لله الحمد وعده‌های زیاد در جذب فارغ التحصیلان ما داده شده است. اهمیت حمایت کابینه محترم امارت اسلامی افغانستان. پیشرفت در این بخش بدون حمایت همه شما بزرگواران ممکن نیست. ما نیازمند بودجه کافی، سیاستگذاری دقیق و هماهنگی مستمر میان نهادهای حکومتی هستیم. درخواست من از شما بزرگواران این است که در راستای تقویت این اداره و تحقق اهداف آن حمایت خود را از این اداره دریغ نکنید. پیام ما با محصلین و اساتید بزرگوار: محصلین عزیز، شما آینده سازان این کشور هستید. با علم و مهارت خیش
می توانید افغانستان را به کشور آباد اسلامی و خودکفا تبدیل کنید. اساتید گرانقدر و بزرگوار، مسئولیت شما در این راه بسیار بزرگ است. شما با تربیت محصلین متعهد و متخصص سهم بزرگی در پیشرفت کشور دارید. در پایان بیایید همگی دست به دست هم دهیم و برای افغانستان پیشرفته، اسلامی و مستقل تلاش کنیم. اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی آماده است تا در این مسیر به عنوان بازوی توانمند امارت اسلامی افغانستان عمل کنه، چنانچه که این مسئله را ما در عمل نشان داده ایم. مجاهدین امارت اسلامی افغانستان که برای ملت ما ضرورت است که افراد پاک و مخلص بدون اینکه کاغذ پرانی بکنه، بدون اینکه اونها را سرگردان از این اتاق به اتاق بکنه و یا طبق فرموده الله متعال ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها، که امانت به اهل از او سپرده بشه. امسال حدوداً 35,000 فرد مجاهد را ما در 34 ولایت افغانستان مشغول تربیه هست و چنان الحمدلله مفید بوده که 2 روز قبل در هرات یکی از مجاهدینی که تبدیل شده به دیگه ولسوالی حاضر بود، از وظیفه گذاشته بود اما درس ترک نکرده بود به خاطر که اهمیت درس اونا معلوم بوده. بزرگواران، نمایشگاهی که دایر شده است، این نمایشگاه محصول شاگردان غریبی هست که با پول روزانه‌ای که به دست میاره با اونا ساخته شده. فلذا ما نباید توقع از اینا داشته باشیم که اینها بیاید در سطح بسیار با کیفیت بالا و در سطح بالایی برای ما چیزی را بسازه، به خاطر که اینا بودجه اصلا نداره. ما شک نداریم که اینا توانمندی داره. توانمندی این بزرگواران، ما در 2 ماه قبل مسابقه‌ای که در چین برگزار شده بود به نام کمربند راه، فکر کنم اگه یادم نرفته باشه، ما 4 نفر از اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی به نمایندگی از افغانستان روان کردیم که الحمدلله هر 4 نفر ما مقام گرفت. این نشانه از این است که اگر مورد حمایت جوانان ما قرار بگیره و از دستاوردهای اینا حمایت بشه، شک ندارم که انشالله اینا میتونه به قله های بلند خودکفایی و استقلال دست بیاره. نمایشگاهی که امروز در جلو چشمان شما قرار میگیره محصول شاگردان مسکینی است و جالب بود که در مزار یک شاگرد روز درس میخواند اما در یک هفته فقط با 500 افغانی کار میکنه و او 500 افغانی میاره روی یک پروژه مصرف میکنه و این نشان دهنده اوج اخلاص و تعهد و صداقت جوانان بزرگوار ما هست. استاد بزرگواری که در اینجا قرآن تلاوت میکنه یکی از جمله افتخارات افغانستان هست، به این معنا که در دنیای معاصر امروزی و در جهان اسلام قرآن کریم به خط بریل که با اعراب باشه وجود نداره. یکی از بزرگوارایی که قرآن کریم رو با خط بریل و با اعراب نوشته همین بزرگوار است که الحمدلله ما حتی در مدینه منوره که من رفتم از مطبعه قرآن کریم پرسان کردم اونا با اعراب نبود، اما الحمدلله در اینجا هست و روی بخاری هم کار شروع شده.